سلام و برعکس یوتیوب پوریا صدیقی. امروز اومدم باهاتون صحبت کنم در مورد اینکه چجوری بیزنستون رو درست بسازین و اینکه چجوری بیزنستون رو مارکتینگ براش انجام بدین توی مدت خیلی کوتاه بتونین بهترین جواب بگیرین. با من همراه باشین، به خاطر اینکه میخوام یه سری چیزای آموزنده بهتون یاد بدم که اینجا نوشتمشون که خودم از ذهنم در نیاد. چند تا مطلب، شاید 1 2 3 4 5 10 تا مطلبی که میخوام دربارش باهاتون صحبت بکنم که به خود من خیلی کمک کرده و اینکه میتونه خیلی پول برای شما حفظ بکنه و سیو بکنه توی مدت زمانی که دارین بیزنستون رو میسازین و یه پلتفرمی براتون به وجود بیاره که بتونه توی آینده بدون اینکه هیچ مارکتینگی انجام بدین همینجوری پول بسازین از توی بیزنستون. پس با من همراه باشین 100% این ویدیو رو ببینید. اگر تا الان کانال منو سابسکرایب نکردین، قبل از اینکه بریم واسه این ویدیو سابسکرایب همین الان بزنید. پس برو بریم. اول میخوام باهاتون درباره این صحبت بکنم که بیزنس مارکتینگ آنلاین و آفلاین چه فرقی با هم داره، اصلا تفاوتشون چیه، منظورم از این قضیه چیه. ببین ما دو مدل میتونیم بیزنسمون رو مارکتینگ انجام بدیم براش. حالا هر بیزنسی که میخواد باشه. آنلاین منظورم اینه که روی پلتفرم‌های مثل سوشال میدیا، یوتیوب، اینستاگرام، گوگل اد، همه اینا میشه بیزنس‌های مارکتینگ‌های آنلاین که توی فضای مجازی مردم شما رو ببینن. یه سری مارکتینگ هم داریم به صورت آفلاین میشه. چی؟ مثلا مثل فرستادن پستکارت دم خونه ها، فلایر دم خونه ها، روزنامه، مثل تبلیغات روی پشت اتوبوس ها، مثل بیلبوردهای خیابونی، مثل اسپانسر کردن یه سری از برنامه ها. مثلا خب خیلی خواننده ها دارن برنامه اجرا میکنن، شما میتونید اون رو اسپانسر کنی، مارک کمپانی تو بزنی. همه اینا میشه مارکتینگ آفلاین و اون چیزایی که روی سوشال میدیا میبینی میشه مارکتینگ آنلاین. حالا من خودم بیشتر کدومو دوست دارم؟ من چند سال گذشته، 2-3 سال گذشته انقدر مارکتینگ آفلاین انجام میدادم که شاید ماهی 15 تا 20 هزار دلار فقط برای شرکت ریل استیتم که خرید و فروش ملکمه مارکتینگ آفلاین انجام میدادم. همه باس استاپ‌های شهر، ایستگاه اتوبوس‌های شهر رو همه رو گرفته بودم، عکس من بود، نمیدونم همه جا روزنامه‌ها رو میفرستادم، همه دم خونه‌ها پستکارت میفرستادم. جواب داد یا جواب نداد؟ جواب داد. هزینه‌اش چقدر بود؟ 15 تا 20 هزار دلار در ماه. مارکتینگ درستی بود واسه من. تو یه زمانی مارکتینگ درستی بود ولی بعدش دیگه مارکتینگ به درد نخوری میشد. چرا؟ به خاطر اینکه زمانی که هنوز اسممو کسی نمیشناخت مارکتینگ خوبی بود، به خاطر اینکه جلوی چش همه بودم. چون انسانایی که سنشون بالاتره، حالا توی خارج، توی ایران هم همینطوره، توی اینستاگرام که نمیرن مثلا بخوان نگاه بکنن، توی فیسبوک که نمیرن بخوان نگاه بکنن، یا مثلا توی یوتیوب زیاد نمیرن که درسته. واسه همین و پولم دست کیه؟ معمولا پول دست اون کسایی که سنشون بیشتره دیگه، جوونایی که خیلی زیاد پول ندارن، درسته. واسه همین واسه یه سری از مدل بیزنس‌ها تو میخوای اون آدمایی که پول دستشونه رو تارگت بکنی. مثلا برای خرید و فروش ملک اون کسایی که پول دستشونه سن بالاتر هستن، واسه همین تو میای مارکتینگ آفلاین بیشتر انجام میدی، چون طرف یه پلتفرم سوشال میدیا نمیره. ولی این قضیه داره عوض میشه و من هم مارکتینگ رو نسبت به این عوض کردم. چرا؟ به خاطر اینکه الان توی جاهایی مثل حالا کانادا و آمریکا پول دست جوونا داره بیشتر میاد. تو ایران هم الان همینطوره. کسایی که یوتیوب کار میکنن، کسایی که آنلاین بیزنس‌های آنلاین دارن، الان پول تو دست جوونا داره بیشتر میاد تا حتی خانواده هاشون. یعنی من با خیلی‌ها صحبت میکنم، میگم ببین ما خانواده‌مون رو من حساب میکنم و این یه چیزیه که میگم داره کابوس میبینه اون پشت و این یه چیزیه که داره عوض میشه. واسه همین من اومدم گفتم مارکتینگ هم عوض کنم. و حالا این نکات خوبی هم داره وقتی مارکتینگ آنلاین بیشتر انجام. من چیکار کردم؟ من الان 2 سال پیش همه مارکتینگ آفلاین رو جمع کردم. البته هنوز پستکارت و فلایر و اینا داریم، ولی اینطوری نیستش که بخوام ماهی 15 تا 20 هزار دلار روش خرج بکنم. شاید ماهی 1500 تا 2000 دلار دیگه روی این قضیه کار میکنم. در قبال این گذاشتم هزینه رو بیشتر روی آنلاین. چطوری؟ اومدم واسه تیمم یا توی ریل استیتم یه اینستاگرام قوی ساختم. حالا اینستاگرام قوی چی میخواد؟ یه سری ویدیوهای خوب میخواد، یه سری کانتنت قوی میخواد، یه سری عکسای خوب میخواد و تو داری ویترین سازی آنلاین تو انجام میدی، درسته؟ پس یه سوشال میدیا خیلی قوی اینستاگرامی ساختم. اینستاگرام، فیسبوکت هم که وصل به اینستاگرام خیلی راحت میتونی دو تا رو با هم دیگه وصل کنی. هر چی روی اینستاگرام میذاری توی فیسبوک هم بره که از 2 تا پلتفرم شروع بکنی ویو گرفتن. بعد از اون اومدم یوتیوب ساختم. یوتیوب هم خب دارین میبینی الان تو این چند وقته رسیدیم به 10,000 نفر و اینستاگرام رسیدیم به 100,000 نفر و این یه پلتفرمیه که من الان یه رسانه شدم. یعنی در اصل من اگه می‌خواستم روی روزنامه الان 5000 تا نسخه بفرستم تقریبا میشد 3000 دلار، یا اگه می‌خواستم 10,000 تا نسخه بفرستم میشد 5000 دلار.
درسته؟ ولی الان با یه دونه ویدیو روی اینستاگرام هم میتونم پست بکنم 10,000 20,000 30,000 100,000 200,000 تا ویو بخوره. یعنی من بدون هیچ هزینه دارم برای خودم مارکتینگ انجام میدم و شما هم باید سعی کنید از روی مارکتینگ آفلاین بریم به سمت مارکتینگ آنلاین. بعد از اون چیه؟ بعد از اون گوگل ادز. برای کسایی که توی ایران حالا کار میکنن شاید گوگل ادز اونقدر جواب نده. برای کسایی که توی خارج از ایران هستن گوگل ادز یکی از بهترین روش ها هستش که بیزنس شما جلوی مردم باشه. چرا؟ چون گوگل یه جایی که همه میرن سرچ میکنن، وقتی دنبال یه چیزی میگردن همه روی گوگل دارن سرچ میکنن. من خودم همین کارو میکنم و گوگل اگه بیا یک مقدار بهش پول بدی واسه هر اسمی که شما یه سری کیورد میذاری، مثلا میگی روفر میشه کسی که میاد سقف خونه ها رو میزنه، درسته؟ اگه بیاد کسی توی منطقه شما، مثلا ما الان توی ونکوور هستیم، تو ونکوور سرچ بکنه روفر، شما بیزنس شما رو میاد بالا نشون میده بهشون که میشه یه اسپانسر فیچرد اد گوگل. این یکی از بهترین روش‌ها برای گرفتن بیزنسه و کمک میکنه که SEO وبسایتتون هم قوی بشه. یعنی اگه وبسایت خودتون رو بذارین اون رو، کمک میکنه آدمای زیادی بیان روی وبسایتتون و اتوماتیکلی خود گوگل وبسایتتون وقتی میبینه ترافیکش زیاده ارگانیکلی میاره وبسایتتون بالا. این یکی از بهترین راههای مارکتینگ آنلاینه که شما بتونین لیدای خیلی قوی بگیرید. بعد از این گوگل مای بیزنسه. ببین شما وقتی میای یه گوگل اکانت میسازی برای بیزنست، توی اینجا خیلی ازش استفاده میشه همه جای دنیا. حالا ایران هم شاید پلتفرم‌های خاص خودش داره. مردم الان وقتی میخوان کسی رو انتخاب کنن که باهاش کار بکنن، میرن نگاه میکنن که ریویوش چطوره. شما چطور میخوای بری یه دوربین بخری میری نگاه میکنی ریویوش چطوره، موبایل بخری میری نگاه میکنی ریویوش چطوره. همه بیزنس‌ها یا هر سرویسی هم که بخوای بگیری مردم نگاه میکنن ریویوشون چطوره و این ریویو رو بیشتر روی گوگل نگاه میکنن. پنجمین کاری که باید بکنی اینه که بیای گوگل بیزنس اکانت رو بسازی و ریویو بگیری. ریویو هم چطوری میتونی بگیری؟ یکی از دوستان من یه کار خیلی خیلی جالبی کردش. ایشون اومدش منو رستورانشو، یه رستوران داره، منوی رستورانشو گذاشت روی کجا؟ گذاشت روی اینستاگرامش و یه دونه بارکد گذاشت توی مغازش. هر کس که میخواد بره غذا اوردر بده، منوی اینجا وجود نداره، میگه منو رو میزه، اسکن میکنی بارکد و بارکد اینستاگرامو میاره بالا. وقتی اینستاگرام اومد بالا، این منو توی یه دونه از پستاشی که پین کرده، یعنی 3 تا پست بالاش پین شده رستورانشه، وقتی میزنی 3 صفحه منو رو نگاه میکنی. اونطوری چی میشه؟ میاد همه منوشو به مردم نشون میده و هم اینستاگرامشو فالو میکنن. چرا؟ چون میگه اگه اینستاگرامو فالو بکنی از همون بیلی که اون موقع هستش $5 به تخفیف میدم. اینجوری داره هر آدمی که میره اونجا اکانتش رو فالو میکنه و داره یه آدینس خیلی قوی تو اون منطقه میسازه، از آدمایی که حالا چه ایرانی چه خارجی همه رو داره میسازه. و بعد از اون میاد چیکار میکنه؟ میگه که ببین شما که حالا غذا رو خوردی، پشت رسیدش دوباره یه آدرسی میذاره واسه ریویو. میگه اگه ریویو بذاری دفعه بعد که اومدی اینجا دوباره $10 بهت تخفیف میدم. اینطوری داره انقدر ریویو میگیره. گوگل دومین کاری که میکنه بعد از اد به ریویو نگاه میکنه. وقتی میبینه شما توی یه منطقه‌ای داری کار میکنی و خیلی ریویو زیاده، ریویوهای خوب زیاد داری، اولا که میاد با شما پارتنر میشه، به شما اسم شما رو میذاره لوکال گاید، یعنی آدمی که تو اون منطقه میشه یه سورسی برای گوگل که قابل اطمینان هستش که بخواد معرفی بکنه، ریویوهای درست بذاره واسه بیزنس‌های متفاوت. اولین کاری که میکنه اینه وقتی که این استاتوس رو بهت بده، شروع میکنه بیزنست هم حالا بیشتر به مردم نشون دادن و تو میتونی بدون اینکه دیگه تبلیغ بذاری کلی آدم بیان روی صفحه گوگل بیزنس تو رو ببینن. این میشه کاری که باید برای سوشال میدیا بکنی، درسته؟ ولی حالا میخوام چند تا روش بزنم جلوت که این روش‌ها خیلی خیلی مهمه که بتونی سوشال میدیات چجوری بسازی بیاری بالا. ببین اولین کاری که برای سوشال میدیا، حالا توی اینستاگرام باشه، توی فیسبوک باشه، تیک تاک باشه، چه توی یوتیوب باشه، اولین کاری که باید بکنی، باید با اینفلوئنسرها صحبت بکنی که برات تبلیغات انجام بدن. به خاطر اینکه قوی ترین راهی که وجود داره اینه که معرفی بشی از روی پیجایی که فالوور زیاد دارن. مثلا دیدم تو ایران یه سری رستورانا میان، یه سری آدما رو میارن که غذاشون رو تیست میکنن و اونا میان میگن که خب این رستوران اینجا این قیمتو داره، بیاین اونجا. من خودم که ایران نیستم بعضی موقع نگاه میکنم تو ایرانو و این یکی از بهترین روشه. حالا شما میتونی اینو واسه هر بیزنسی داشته باشی، کافی شاپ داشته باشی، ماشین فروشی داشته باشی، املاک داشته باشی، نمیدونم رستورانی که گفتیم داشته
داشته باشی، دفتر تور هواپیمایی داشته باشی، هر بیزنسی داشته باشی، یه سری اینفلوئنسرها میتونی پیدا بکنی. مثلا من خودم خیلی از نشریه‌ها دارن با هم صحبت میکنن که واسه ما کتاب تبلیغ میکنن. البته من چون تبلیغات انجام نمیدم، حالا بعد از این اصلا من نیایم واسه تبلیغات، من تبلیغاتی انجام نمیدم، ولی مثلا ببین نشریه با اینکه مثلا کتابایی که من معرفی میکنم مردم دوست دارن، اومده میگه میشه کتاب ما رو معرفی کنی. مثلا بعد بگردی ببینید چه آدمی رو میتونی پیدا بکنی که تو حرفه خودت اگر بیاد برات تبلیغات انجام بده مردم به حرفش گوش میکنن، همین که فروشت میره بالا، همین که سوشال میدیات رشد میکنه. چون بعد از یک مدت ببین الان عصری هستیم ما توش که دیتا یعنی اینفورمیشن با ارزش ترین چیزه. واسه همین ارزش فیسبوک توی اینه، ارزش توییتر که آقای ایلان ماسک خریده توی اینه، ارزش گوگل که یکی از گرونترین و با ارزش ترین کمپانی‌های دنیا توی اینه. بخاطر اینکه میدونه در تو مردم اطلاع داره. الان تو بری توی گوگل یه چیزی رو سرچ بکنی، تو همه جای دیگه پلتفرم‌های دیگه اون تبلیغات برات میاد. اگه بری نگاه کنی مثلا کفش نایک مثلا چیه، هر جا بری دنبال عکس کفش نایک بهت نشون میده، چون گوگل اطلاعات تو رو میگیره و سلیقت هم بعد از یه مدت به خاطر سرچ هایی که میکنی سلیقت هم دستش میاد و دقیقاً میدونه چه پروداکتی رو بذاره جلوی تو که تو شانس بیشتری داشته باشی که به تو بفروشه، شانس بیشتری داشته باشه که به تو بفروشه. درسته؟ و میاد این اطلاعات رو شروع میکنه به بیزنس ها فروختن و اون بیزنس ها میان به خاطر اطلاعاتی که داره بهش پول میدن که روش تبلیغات انجام بدن. حالا شما فکر کن که این اطلاعات خودت برای خودت جمع بکنی و بعد از یه مدت یه آدینس زیادی روی چنلت بسازی که بتونه بهت سود بیاره. دومین کاری که باید بکنی بیای کلابوریشن انجام بدی، همکاری انجام بدی با افرادی تو صنف خودت. ببین آقا اون زمان گذشت که تو باید که مردم میگفتن نه من نفر اولم، یا مثلا بین یه سری بیزنسایی که توی یه دونه فیلد هستن توی رشته کاری هستن یه دعوای همیشه بود. مثلا طرف میگه من ریلتور شماره یکم، میگم نه من ریلتور شماره یکم، اون یکی میگه نه مثلا من وکیل مهاجرت شماره یکم، اون یکی میگه نه من. آقا اینا رو بذارین کنار. شما اگه هر شرکتی دارین یه سری افراد هستن که توی اون صنف فالوور زیادتری دارن، شما بیاین شروع کنین با اونا همکاری کردن. به جای ببین انقدر من اینطوری به بیزنس نگاه میکنم، من میگم که بیزنس، دنیای بیزنس مثل یه اقیانوس میمونه و مردمی که میخوان به ما بیزنس بدن مثل ماهی ان اون تو. حالا من بیام این قله‌مو بندازم توی این اقیانوس ماهی بگیرم، به دو نفر دیگه هم یاد بدم بیام ماهی بگیرن، ماهی تموم میشه توی اقیانوس؟ نه تموم نمیشه. انقدر هست واسه همه که ازش استفاده کنم. پس بیایم به هم دیگه خوبی کنیم، بیایم به هم دیگه یاد بدیم، بخاطر اینکه اینطوری این بازی قشنگ‌تره. ما آدم‌ها یه فرصت کمی داریم در کنار هم دیگه زندگی بکنیم و از این فرصت کم باید استفاده کنیم، خوبی بکنیم و به هم دیگه کمک بکنیم، به خاطر اینکه همه مادیات و همه این چیزا توی دنیا از بین میره و چیزی که میمونه اسم ماه و خاطره ماه و برند ماه و اون از همه چی قوی‌تره. بخاطر اینکه همه این کارا رو می‌کنی، این پلتفرم‌ها رو می‌سازی، اگر مردم نخوان ببیننت نمی‌بیننت، مردم بخوان ببیننت می‌بینن. الان آقای احسان اسلامی و مردم خواستن دیدنش، مردم بیاد یه نفر هزارها میلیون دلار هم خرج بکنه نخوام ببیننش نمیبینن، چون به دلشون نمیچسبه. من یه آقای چند روزی به من مسیج داد، پوریا جان سید بگم اطلاعاتی که شما میدی خیلی قوی، پلتفرمت خیلی قوی، مارکتینگت خیلی قوی، ویدیوهات ادیتش خیلی قوی، کوالیتی کارت خیلی قوی. الان واقعا بعد از این مدت یکی از بهترین چنل‌های یوتیوب رو داریم توی جامعه ایرانی. من میتونم اینو به مطمئنی بگم، یعنی چنل اینستاگراممون، یوتیوب واقعا که لول خیلی بالایی کار میکنیم. گفت ولی میدونی چرا مردم دارن به حرفت گوش میکنن؟ میدونی چرا خوب ویو میخوری؟ میدونی چرا انقدر داری بازده خوبی میگیری؟ توی چند ماه اینستاگرام 100,000 نفر شده. به خاطر اینکه یه صداقتی داری و اون صداقت چیزیه که نمیتونه کسی بیاد کپیش بکنه. هر کاری که تو بکنی و کپی میکنن، ولی صداقتت رو نمیتونن کپی بکنن. واسه همین تو هم بیا همکاری با کسایی که توی صنفایی هستن که خودت هستی انجام بده. بهت قول میدم جواب بگیره. اگه ریلتوری، فروشنده‌ای، بیا با دو تا ریلتور دیگه فیلم بساز، بذار اینستاگرام کلابوریشن بکن. یکی از دلایلی که من تیم دارم توی ریل استیت هم، من نمیتونستم بیام همه کسانی که میخوام بیام من خرید کنن و فقط خودم نگه دارم کمیسیونا رو فقط خودم بسازم. چرا رفتم یه تیم به این بزرگی ساختم و دارم به همه آدم میدم، به همه مشتری میدم؟ چرا؟ به خاطر اینکه یک، وقتی اونا رشد بکنن خودم دارم رشد میکنم. دو، اینکه کمک کردن به مردم یه زمانی بهت برمیگرده. سه، به خاطر اینکه اونها هم یه سری آدینسی دارن که من اگه پس فردا بیان عکس لیستینگ منو بذارن، هر کدوم 5000 نفر داشته باشم، من 10 نفر تو تیمم داشته باشم، نفری 5000 نفر داشته باشم، هر یه خونه‌ای که من میخوام بذارم برای فروش جلو 50000 نفر یهو میره دیگه. خب این یه چیز خیلی خیلی قویه که من تنهایی شاید نمیتونم همین چیزی داشته باشم.
درسته؟ پس کلابوریشن این چیز خیلی خیلی قویه. سومین چیز چیه؟ آقا پید ادز، یعنی شما تبلیغاتی بکنی روی گوگل، روی اینستاگرام، روی فیسبوک. حالا توی ایران شاید نتونی اینو انجام بدی و بیشتر میتونی با اینفلوئنسرها کار بکنی که بهت گفتم چجوری انجامش بدی، ولی توی خارج از ایران میتونی شما از روی اینستاگرامت بیا بگی من توی این منطقه میخوام این پروداکت رو بهشون نشون بدی، من این خونه‌ای که میخوام بفروشم و توی این منطقه میخوام به مردم نشون بدی. این چیکار میکنه؟ این در کنار این که میاد برای تو مشتری شاید بفرسته، در کنار اون عکس تو رو به همه نشون میده، مثل یه بیلبوردی میمونه که انگار داره همینجوری برات کار میکنه. یعنی این دو منظوره است، هم تو از روی این فالوور میگیری، هم از روی این امکان داره کسی رو پیدا بکنی که بیاد پروداکت تو بخره، کسی رو پیدا بکنی که بیاد خونه که گذاشتی برای فروش رو بخره، ماشینی که گذاشتی برای فروش رو بخره. پس اینم یه چیزیه که حتما باید ازش استفاده بکنی و به نحو احسن. یه سری بیزنس، یه سری پلتفرمایی هستن، من خودم یه اپلیکیشنی دارم که این اپلیکیشن ما میاد اینو برای ما خیلی خیلی راحت‌تر میکنه و خیلی هزینه‌های مارکتینگ رو کمتر میکنه و یه سری کارهای دیگه میکنه که مثلا خودش با چت جی پی تی و با ای آی میاد با مردم صحبت میکنه. یعنی اگه شما بیای اونجا بگی من میخوام این خونه رو ببینم، خودش شروع میکنه صحبت کردن با اون کسی که گفته من میخوام خونه رو ببینم، برای شما اپایمنت میذاره و شما فقط برید واسه اپایمنت و اونجا رو بفروشی. مثلا ما دیگه رفتیم انقدر ادوانسش هم کردیم و قوی ترش هم کردیم که بتونیم هزینه‌هامون رو کمتر بکنیم. اگر این سرویس هم نداشته باشی باز میتونی از مارکتینگی که میکنه استفاده بکنی، فالووری که بهت میده استفاده بکنی. چهارم چیه؟ آقا اکتیو باشی روی سوشال، فعالیت زیاد داشته باشی. شما باید به عنوان یک کسی که بیزنسی داره روزی یک بار پست بذاری. حالا اون میتونه یه عکس باشه، میتونه یه ریل باشه، میتونه یه ویدیو باشه، میتونه کلابوریشن یا همکاری باشه، میتونه هر اخبار باشه، میتونه هر چیزی در رابطه با اون بیزنست باشه. روزی یه دونه باید بذاری. چرا؟ به خاطر اینکه مردمی که میان دنبالت میکنن میخوان ببینن که تو پشت کار داری، میخوان با هر روز یه چیزی جلوی چششون باشه بیشتر بهش جذب میشن. و پلتفرمایی مثل یوتیوب یا اینستاگرام یا تیک تاک وقتی ببینن که شما هر روز داری پست میذاری، شما رو زودتر جلوی چش مردم میذارن. چرا؟ ببین یوتیوب چه پلتفرمیه؟ یوتیوب پلتفرمیه که از روی آدمایی که میره روش میاد تبلیغ بهشون نشون میده، از روی تبلیغا پول در میاره، اون پولی که در میاره رو میاد با کسی که داره ویدیو میسازه میذاره روش تقسیم میکنه. الان مثلا شما داری این ویدیو رو میبینی، یوتیوب داره به من پول میده از روی این ویدیو. چرا؟ چون میاد بعضی جاهاش تبلیغ میذاره برای شما دیگه. این حقیقتشه. یوتیوب میاد فکر میکنه ویدیو یه کسی که یه دونه ویدیو گذاشته رو بیشتر به مردم نشون میده، یا ویدیو منی که میبینه دارم هفته 2 روز سه‌شنبه جمعه ساعت 7 ویدیو میذارم به مردم نشون میده. منو دیگه. چرا؟ چون میدونه من یه آدمی هستم که همیشه پای حرفم وایسادم، من یه آدمی هستم که ویدیو دارم پشت سر هم میذارم، من یه آدمی هستم که اگه بیاد روی من سرمایه گذاری بکنه خودش بیشتر پول در میاره، چون من یه آدمی هستم که اینو دارم انجام میدم. خب یوتیوب هم میگه من اینو بندازم جلو آدمای بیشتر نشونش بدم، مردم بیشتری بهش جذب بشه و بتونم تبلیغات بیشتری روی چنلش بذارم. درسته؟ و شما میان میبینین جلوی آدمای بیشتری میره، اکانت یوتیوب هم بزرگتر میشه و شروع میکنه پول بیشتری ساختن. حالا میخوام یه روزم در رابطه با یوتیوب هم باهاتون فقط صحبت بکنم که چجوری از صفر توی 7-8 ماه رسوندمش به یه درآمدی. الان یوتیوب من درآمد داره. درسته واسه من این درآمدش مهم نیست، درسته واسه من این درآمدش زندگی منش تأثیری نمیذاره، درسته این درآمدش چیزی نیستش که من اصلا دارم این کارو انجام میدم، ولی بیشوخی بعد از چند سال شاید یه درآمد درستی بشه. بعد از چند سال شاید بتونه پول 1-2 تا ماشین برای من ماهیانه بده. بعد از میدونی شاید چند سال نه، اصلا شاید 1 سال 2 سال، چنانچه الان هم میتونه بده، ولی خب ماشینای منو نمیتونه بده، واقعا مثلا ماهیانه‌شون بالاتره. ولی میتونه اگه من می‌خواستم فقط از یوتیوبم زندگی بکنم، الان اگه 1 ذره بیشتر زمان میذاشتم، 2 تا ویدیو بیشتر در هفته میدادم، شاید میتونستم اصلا توی یوتیوبم حتی زندگی بکنم، آدمی که زندگی معمولی می‌خواستم. درسته؟ پس شما روزی یه پست رو روی پلتفرمات بذار حتما. پنجمی چیه؟ پنجمی اینه که باید خلاقیت داشته باشی. آقا گذاشتن پست مردم حوصله‌شون سر میره. آقا تو اگه یه دونه ریلتور فروشنده هستی فقط بیای عکس از خونه بذاری، مردم که نمیان نگاه بکنن دیگه. 1 بار 2 بار 3 بار دیگه مردم واسه خونه نیومدن که اونجا تو. مردم میخوان تو رو هم ببینن، مردم میخوان ورزشت هم ببینن، مردم میخوان ماشینت هم ببینن. بعضی موقع من از این چیزای متفاوت میذارن، این نیستش که بیام مثلا نشون بدم آقا مثلا من اینو دارم، یا مثلا من الان رفتم این سفر رو، یا الان مثلا من این کارو کردم. نه، میخواد این مردم میخوان منو، پوریا رو میخوان، زندگی پوریا رو میخوان بدونن. پوریا داره چیکار میکنه. آیسان اسلامی اگه میاد هر روز از خودش استوری میذاره، واسه این نیست که بیاد بگه سوار رویز میشه. این واسه اینه که بهت بگه آقا کسی که رویز
داره زندگیش اینطوریه، این کارا رو میکنه، اینجوری پول در میاره. شما به اون الان علاقه دارین که نگاه میکنی. الان چنل منه که نگاه میکنین، درسته یه چیزی از توش یاد میگیری، ولی کسایی که توی اینستاگرام هم هستن بیشتر دنبال این هستن که من چیکار میکنم، چه چیزی اضافه کردم، چه کار جدیدی انجام میدم، دوستان آشنایانم کی، الان کجا غذا میخوام، الان سفر برنامه چیه، الان چه ایده بیزنسی اومد توی سرم. اینه دیگه. پس سعی کن شما خلاقیت داشته باشی توی ویدیوهات. هر موقع خلاقیت داشته باشی، یه مثال بزنم، یه ریلتور کانادایی، دختر کاناداییه و اومدش چند روز پیش یه ویدیو ساخت، ریل گذاشت. توی این ریل فارسی صحبت کرد. گفت آقا من یه دختر کانادایی هستم، اهلیتش اکچولی واقعیتش اینه که از توی چکسلواکیه. گفت من یه دختر هستم از چکسلواکی و دوست دارم به ایرانیایی که توی کانادا هستن کمک کنم خونه بخرم. این 1500 نفر فالوور داشت. وقتی این ویدیو رو گذاشت 400,000 نفر یهو ویدیوش ویو خورد، به خاطر اینکه یه کار متفاوت که خلاقیت استفاده کرد و 10,000 نفر فالوور گرفت. حالا الان از این به بعد داره شروع میکنه تازه دوگوله میگن دیگه، زنگولش تازه افتاد. فهمید که بابا اینطوری نیست که من فقط بیام عکس از نمیدونم کفش بذارم، عکس از بولیز بذارم، عکس از ناخن بذارم، عکس از مژه بذارم، عکس از مو بذارم. من باید بیام کارهای متفاوتی انجام بدم اگه میخوام مردم هر دفعه‌ای که میبینن ذوق واسهشون پیدا بشه، هر دفعه بیام کامنت بزنن، هر دفعه بفرستم واسه دوستشون. پس اینو حتما استفاده کن. ششمی چیه؟ ششمی اینه که آقا راستگو باش، آدمی که هستی باش، دروغ نباید بگی، نباید سعی کنی آدمی که نیستی و نشون بدید روی سوشال میدیا. اگه تنبلی آقا بگو من تنبلم، اگه سیگار میکشی سیگار میکشی، اگه مشروب میخوری مشروب میخوری، اگه ورزش نمیکنی ورزش نمیکنی، اگه بیزنس نداری بیزنس نداری. هرچی هستی خودت باش. واسه هر آدمی توی این دنیا یه گروه افرادی هستن که از اون خوششون میاد. نیازی نداره که بخوای دروغ بگی، با دروغ بخوای خودتو بیاری بالا، بیزنستو بیاری بالا. اگه کوالیتی جنست مثل نایک نیست، نگو مثل نایکه، بگو کوالیتی از نایک کمتره ولی هم قیمت نایک هم نیست. مردم اون صداقتشو دوست دارن. اگه ماشینی که داری میفروشی تصادف کرده، بگو آقا این ماشین تصادف داره ولی دارم قیمتش انقدر کمتر میدم. حالا اونایی که میان دروغ میگن که ماشین تصادفی رو بدون تصادفی میخوام بفروشن، اون که دروغ کلاهبرداریه. خب ولی اگر که بخوای صادق باشی و حرف درست و با صداقت بزنی، مردمی که باید بفهمن میفهمن و به حرفت گوش میدن و آدینست سریعتر رشد میکنه. الان مردم میدونن هدف من کمک کردنه. چرا؟ چون تا حالا نه یه چیزی به شما فروختم، نه یه تبلیغاتی انجام دادم، نگفتم بیاین کورسی از من بخرین، نگفتم بیاین هیچ کاری واسه من بکنید. و این نشون میده که من الان یک سال زندگی باشم شاید بیشتر از $100,000 هزینه کردم روی این قضیه و از شما هیچ چیزی نخواستم هیچ وقت. قرعه کشی من چقدر تو قرعه کشی پول دادم؟ 20 میلیون، 10 میلیون، 15 میلیون، 5 میلیون. الان دوباره دارم یه قرعه کشی جدید میذارم. همینجوری دادم. چرا؟ به خاطر اینکه خواستم نشون بدم که هدف من کمک کردنه. من واسه خودم زندگیمو کردم و دوست دارم حالا ایران یه کاری بکنم که کسای دیگه که منو دارن میبینن، جوونای ایرانی که لیاقتشون اینه که بالاترین زندگی رو داشته باشن دنیا، بتونن حداقل با این ویدیوها یه چیزی بیاد تو ذهنشون و اینو بهش برسن. و آخری اینه که CRM و دیتا جمع کردن داشته باشی. همه این تبلیغاتو میکنی، همه این ویدیوها رو بیرون میدی، اگه یه سیستم درستی نداشته باشی، همه کسایی که بهت ریچ اوت میکنن، همه کسایی که بهت مسیج میدن رو بیای جمع بکنی بذاری یه جا، این به درد نمیخوره. چرا؟ چون همه تبلیغات داره از جیبت میره. چرا من روزنامه دیگه تبلیغ نمیکنم؟ چون روزنامه میره 5000 تا نسخه میده، روزنامه که تموم شد، تاریخش تموم شد، دیگه تموم شد رفت. کسی از اون به من جذب شد؟ نه. شاید یکی دو نفر بهم زنگ بزنن ولی تموم شد رفت. چرا سوشال میدیا رو دوست دارم؟ چون یه ادی بذارم 5000 نفر ببینن، 100 نفر بیان رو سوشال میدیا من، اون 100 نفر میمونن. دفعه بعد که اد میذارم دوباره 5000 نفر بخوام نشون بدم، 5100 نفر میبینن. دفعه بعد 5200 نفر. طول مدت زمان همه این افراد میان میمونن تو پلتفرم من، جمع میشن و میتونم مارکتینگ مجانی انجام بدم. امیدوارم این نکتهایی که بهتون گفتم بهتون کمک بکنه. نکته‌های خیلی بیشتری هست، ویدیوهای آموزشی بیشتری میخوام براتون بسازم. دمتون گرم. مرسی که تا اینجا ویدیو دیدین. لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره. بچه‌ها کامنت انگلیسی بذارین، لایک بکنین این ویدیو رو. یوتیوب نامرد پاک میکنه لایک‌ها رو و نشون نمیده ویدیوهای منو به مردم بیشتر. لطفاً اگه حتی لایکتو پاک کرد، دوباره برگرد لایک بزن. دست در نکنه. من در قبال همه این کاری که میکنم از شما فقط همینو میخوام که سابسکرایب بکنی و لایک بکنی و بفرستی برای کسانی که نیاز دارن اینو ببینن، که این ویدیو به درد همه میخوره. یعنی هر بیزنسی میتونی بریم بسازی. دمتون گرم. مرسی، مخلصیم. تا برنامه بعد، فعلا بای.